این درسی که الان با هم میخوایم بزنیم تمرین جدیدی داره از چنگ نقطه دار. درس دختر شیرازی هست، درس شماره 37. ریتممون 6-8 6 تاییه و هر چنگمون یه دونه براش میشماریم. به میزان نقطه دار که رسیدم آخر درس خط سوم توضیح میدم که چجوری بشماریم و بزنیمش. 1 2 3 4 5 6 هر چنگی یه دونه، سیاهامون دوتا. سول ر ر می فا. راست چپاشو دقت کنیم. فامون چون پشت خرکه باید چپ بزنیم. دوتا قبلی ها راست میافته. 1 2 3 4 5 6. میزان بعد می ر دو، یه دونه سکوت چنگ داریم. 5 6 میشه سیاه ر. 1 2 3 4 5 6. میزان بعد دو سی دو ر، یه دونه سیاه، دوتا وای میسم، دوتا چنگ، هر کدوم یه دونه میشمارم، بعدی یه دونه سیاه، دوتا وای میسم. 1 2 3 4 5 6. دوتا میزان بعدیمون عین میزاناییه که اول درس زدیم. میزان سومم عین میزان سومه، فقط فرقش اینه که دو سی دوره اونجا سیاه بود با دوتا چنگ، اینجا چنگ شده بعد سیاه شده. حالا دوتا میزانی که شبیه اول بود میزنم. 1 2 3 4 5 6. 1 2 3 4 5 6. این میزانمون به جای که رو دو وایسیم رو سی وای میسیم، میشه 1 2 3 4 5 6. برگشت داره به اول درس. من ادامهش رو میزنم. 1 2 3 4 5 6 مثل میزان دومه. 1 2 3 4 5 6. میزان بعد مثل میزان سومه. 1 2 3 4 5 6. دوباره میزان بعدیمون عین میزانای اولیه که تو خط دوم زدیم همونه. 1 2 3 4 5 6. 1 2 3 4 5 6. میزان بعد همش چنگه. 1 2 3 4 5 6. میره میره میفا. میزان بعدیمون توش چنگ نقطه دار داریم. اول یه بار نوتاشو میزنم پیدا میکنم. میره دو سی دو. 1 2 3 4 5 6. خب جاشو فهمیدم. حالا چجوری بشماریمش؟ اول فکر میکنیم که همشون چنگن و چنگ نقطه داری وجود نداره. میشه 1 2 3 4 5 6. حالا چنگمون که نقطه دار شده، همون جوری که توی درس ریتما بیشتر توضیح دادم، ارزش زمانیش بیشتر شده. یعنی به جای اینکه 2 تا دولاچنگ تو خودش داشته باشه، 3 تا دولاچنگ تو خودش داره. یه دونه از دولاچنگ بعدی گرفته به خودش اضافه کرده. پس همون چجوری اینو بشمریم؟ من به جای اینکه یه دونه روی می وایسم، 2 تا وای میسم، از ارزش بعدی کم میکنم، به این اضافه میکنم و ره بعدیمو میچسبونم به دوی بعدی. دیگه به ره شماره ای نمیدم. میزنم 1 2 3. یه بار دیگه میزنم 1 2 3. 1 2 رو روی می وای میسم. 3 رو که میخوام 2 رو بزنم، قبلش ر رو به 2 اضافه میکنم. 1 2 3. کل میزان 1 2 3 4 5 6. 1 2 3 4 5 6. بعدی ادامهش دوباره ر دو ر دو ر می. یه نوت اومده پایین تر. 1 2 3 4 5 6. میزان بعد هم عین همونیه که زدیم. یه نوت اومده پایین تر، ریتمش هم همونه. 1 2 3 4 5 6. فعلا چنگ نقطه دارامون رو همینجوری میشماریم و میزنیم تا یکم باهاش آشنا بشیم. تو درس‌های بعدی بیشتر میتونیم وارد جزئیات بشیم و یاد بگیریم که چجوری دقیق‌تر بشماریم و حسابش کنیم. حالا یه بار کامل درس رو میزنم. 1 2 3 4 5 6. 1 2 3 4 5 6. 1 2 3 4
1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6. توی درس قبل دختر شیرازی چنگ نقطه‌دار رو زدیم. این دفعه توی درس زرد ملیجه درس شماره 42 هم میخوایم چنگ نقطه‌دار رو بیشتر تمرین کنیم. این درس ترکیب خوبی از چنگ نقطه‌دار و دولاچنگ که خوب بشمریم و با هم دیگه بیشتر یادش بگیریم. درسمون 2 ضربی هست، 1 و 2 و میزان اولمون با چنگ نقطه‌دار شروع میشه. یه بار اول نوتش رو میخونیم، سی ر دو ر. یه دار بدون ریتم یه بار میزنمش، سی ر دو ر. خب اگر که چنگ نقطه‌داری در کار نبود و همش چنگ بود میشد 1 و 2 و هر کدوم یه دونه، 1 و 2 و. حالا چنگ اولمون نقطه‌دار شده و یه دولاچنگ بعدی رو میدم به چنگ نقطه‌دارم و دولاچنگ رو میچسبونم به ضرب شماره دومم. میشه 1 و 2 و. یه بار دیگه میزنم، 1 و 2 و. 1 و رو دادم به چنگ، دولاچنگ رو چسبوندم به چنگ بعدی، 1 و 2 و. گفتیم فعلا چنگ نقطه‌دارامون رو هم اینجوری میزنیم تا بعدن که یه خورده بیشتر یادشون گرفتیم بتونیم دقیق تر هم حسابشون بکنیم. میزان بعدی یه سیاه داریم و 2 تا چنگ، 1 و 2 و. تکرار داره یه میزان، 1 و 2 و. میزان بعد ر دو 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 ر، دوتای اول راسته. یه بار نوتش رو میزنم، ر دو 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 ر. حالا چجوری باید بشمرمش؟ 1 و او 2 و. هر کدوم از چنگام یه دونه میگیره، فقط ضرب دومم که 2 تا دولاچنگه خورد میشه، میشه 1 و او 2 و 1 و او 2 و. میزنمش، 1 و او 2 و. همونطور که میبینید 2 تا تکرار گذاشته، یعنی این میزان رو 3 بار باید پشت سر هم بزنیم. 1 و او 2 و 1 و او 2 و 1 و او 2 و. بعدی سی دو سی ر، 1 و 2 و. دوباره عین همون که زدیم، دوباره این دفعه 1 و او 2 و 1 و او 2 و. میزان بعد یه دونه میاد پایین تر، میشه 2 سی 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 2، 1 و او 2 و. میزان بعد دوباره یکی میاد پایین تر، 1 و او 2 و. بعدی دوباره یه نوت میاد پایین تر، 1 و او 2 و. با سول جفت تموم میشه، 1 و 2 و. برمیگرده به اول درس. حالا من ادامهش میزنم، دوباره همون ر دو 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 ر، 1 و او 2 و. 2 تا جفت سول دارم، سول زرد با سول سفید، هر کدوم سیاهن، هر کدوم یه 1 و 2 و میگن، 1 و 2 و. این دفعه تکرار 2 میزان دارم، برمیگردم 2 میزان عقب‌تر، یه بار میزنم، 1 و او 2 و 1 و 2 و. میزان بعدی سی دو ر ر دو ر، راست چپ راست چپ راست چپ. 4 تای اول دولاچنگ میشه 1 و او، بعدیش دوره 2 تا چنگ 2 و، میشه 1 و او 2 و 1 و او 2 و. بعدیش 2 تا سول دوباره، 1 و 2 و. تکرار 2 میزان دارم، 1 و او 2 و 1 و 2 و. بعدی سی دو سی ر، 1 و 2 و. یه دونه دوی زرد، 3 تا دوی سفید، بعد سی لا میاد پایین 2 تا نوت، میشه 1 و او 2 و. ریتمش مثل همونی که اول خطم زدیم، 1 و او 2 و. حواستون باشه که بین اون یه دونه‌ای که روی زرد میزنین با اون 3 تا که روی سفید میزنین فاصله بیشتر نندازین، همشون هم اندازن، 4 تا دونه دولاچنگن. 1 و او 2 و او. بعدیش میشه یه نوت پایین تر، سی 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 سی، به جای لا سول میشه لا دو، آخریش میره بالا، 1 و او 2 و. حالا این دفعه از سی میاد پایین 2 تای آخرم، سی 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 لا سول، 1 و او 2 و. دوباره برمیگرده از دو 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 سی لا، 1 و او 2 و. یه نوت پایین تر از سی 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 لا سول، 1 و او 2 و. تکرار 2 میزان، 1 و او 2 و او 1
صلح تموم میشه. 1 و 2 و حالا یه بار کل درس رو از اول میزنم. 1 و 2 و 1 و 2 و 1 و 2 و 1 و